درود به همگی، امید که حالتون خوب باشه. 2 اسفند 1404 خورشیدی هستیم. رفتیم تو ماه آخر سال. ساعت 4 بعد از ظهر. دما رو بخوام بهتون بگم، هوای نسیم خوبی میاد، آنچنان سرد نیست، با اون سردی. به اینجا آب شرشری، آب سرسری هم میگفتن قبلا، همجور مونده. قدیمی ها یادشون. دانشگاه ملی مهارت ندیده بودم تا حالا. البته نوشته بود مخصوص دخترانه. یا از مغازه ابزاری ها. رسیدیم به خیابون هجرت که اینجا خیابون فرمانیه یا فرمان قبلا میگفتن، ولی الان دیگه بیشتر همون هجرت میگه. بعضی از خیابونا اسمش دیگه تغییر شده، ولی بعضی خیابونا نه، همجور بازم که تغییر کرده باشه مردم همون قدیمی رو میگن. نه هجرت دیگه بیشتر همون هجرت. نقاشیه اینجا دروازه اصفهان گاراژ ایران هند رو نشون داده. تو دروازه اصفهان یه گاراژ قدیمیه. تابلو هم ماشین آلات کشاورزی 46 فرهنگ سازی درست باشه تو آبه موتور روندن خیلی بده. یه چیزی که باید همه شیرازی ها بدونن این که اینجا دیوار شهر بوده، یعنی از او ور چاره باغصفا و پل باغصفا که میشه خیابون فردوسی تا بیاد اینجا تا بره دروازه اصفهان دیوار. حالا دیوارو کی رامباندن به قول سیرازی ها، حالا خراب کردن. برمیگرده به بعد حمله آقا محمد خان قاجار دیگه. شیراز قدی به اولش دیوار بوده دیگه، گفتن همون عاجز شدیم دیگه، میخواستیم ما یه تصرفش کنیم، چند سال طول کشید. برای همین دیگه دیواراش زدن خراب کردن. رسیدیم به سروی مدبر. اینجا دیگه میخوایم بریم به سمت ارک.
اینجا یه ساختمان قدیمیه. اونایی که سنشون به قبل انقلاب و 57 میرسه بهمون بگن که اینجا چه خبرایی بود. ببینم کسی یادش هست یا نه. تاریخ شفاهی رو توی کامنت ها برامون بنویسید. الان یه مرکز درمانی شده انگاری، مرکز بهداشتی درمانی، ولی قبلا چیه دیگه. خیابون 22 بهمن. اینجا بخوام اسم قدیمیش بگم درخت قشنگ، اسم قدیمیش شاپور بوده و من میبینم که خیلی ها هنوز که هنوزه شاپور میگن. شاپور یعنی چی؟ یعنی پسر شاه. پور یعنی پسر شاه. دو اسفندیم و هنوز اعتراضا کامل تموم نشده توی ایران و هر بار یه اخباری رو میشنویم که یه جا مردم دست به اعتراض دارن. یه روز دانشجوها، یه روز دیگر، یه روز فلان گروه. و اوضاع آنچنان عادی نیست، حداقل توی ذهن مردم، توی قلب و خاطره مردم. این ضبطا کیا یادشونه؟ این ضبطا یه دوری باید میپچیدن لوی پتوی، ملافه‌ای، چادری دهه 60 بخوان یه نواری چیزی بذارن و الان اونا که خاطره دارن از دهه 60 میبینن چقدر ساده الان ما بهش نگاه میکنیم و میگیم، ولی اون موقع خیلی سخت بوده. مهمه که میگذره. و هر چیزی که بی منطق جلوشو بگیرن، بعد چند سال میبینی آزاد شده و نسل‌های آینده چقدر راحت دارن در موردش حرف میزنن. ولی مثلا قدیمی ها چه اوضاعی داشتن، به قول شیرازی ها چه اوضاعی علی. ما رمزونه و بعضی از خوراکی ها تا دم غروب انگاری خورده بسته است و تقلق و اینجوری هست. اینجا هم تلفن خونه قدیمی مرکز مخابرات. خب هم یه چند دقیقه اینجا وایسادم، دوربینو زدم تو شارژ نداشت. بایی که اسفنده هنوز انار و آب انار حوزش برا هست انگاری.
یه ما رمزون رستوران ها بعضیاش، حالا تو شهر اینجا که جای تاریخی و مسافر و اینا هست بازه، ولی جای دیگه بستن. بعضی جاها یه پرده ای چیزی کشیدن، آخه ما نفهمیدیم بازه بستن پرده کشیدن. یه بستن فروشی بازه، یه بستن فروشی بستن. اینجا هم از ارگ کریم خان. اینجا هم از اوضاع سوغات فروشی ها. من پرسیدم از این مغازدارا، گفتم که اوضاعی سوغات و چیا چجوریه، فروش چطوره، مسافرها میان. گفتن که این مسافرها میان برای اوضاع احوالشون حالشون بهتر بشه، حالشون عوض بشه، میان یه سری میزنن، ولی اونقدر مثل قبلا دل و دماغ ندارن برای خندیدن و خوشگذرونی و چیا. این هم از وضعیت سوغاتی و چیا. داخلم برم. خیلی ممنون خواهم. اینا هم گذاشتن جلوی آفتاب خراب نشن. اون سنگک هم اینجا هست. ایشون هم اینجا بود، داشت یه تابلو رو خطاطی میکرد با خط خوب. دیوار خوشگل هم اینجا هست دیگه. ما هم توی اوضاع احوال دلخوشیمون اینه که دیوارهای خوشگلی ببینیم، یه جوری حداقل امیدمون بره بالو.
عمری. نازی هم اینجا. یه رواق منظر چشم من آشیانه توست. کرم نما و فرودا که خانه توست. خیلی ممنون که تا اینجای ویدیو با من همراه بودید. دیگه خیلی ها پیام میدن، ممنون. والا کسایی که پیام میدن میگن حالتون چطوره، ما میگیم سعی میکنیم که خوب باشیم. اوقدا تعریفی نیست، حال هیچکس و به امید روزای بهتر. میگه امیدم سرخم آورد کنار جلوی این امیدواری ما. همش با بگیم امیدواری. یه روز دیگه یه شیرازگردی دیگه. فعلا خدا نگهدارتون.